دوستا و قمای گل سلام. امروز که میخوایم یک معلوماتی ویدیو جور کنیم، یک ایژوکیشنل ویدیو جور کنیم درباره دو مختلف گروه ناجوریا که در نظر من ترمات ما محسوس کردم وقتی که ما قد یک بلوک مختلف مردم که گپ میستم تشخیص دادن نمیتونه منیزی دو گروه ناجوریا را وجه بزی کسته هلت کانسیکونسز داره برای مردم. بس خود خبری که هلت کانسیکونسز که یک انسانی که ناجور میشه نه صرف زندگی کوالیتی لایف از خود کسته تمام پر دیگه آدمایی که گرد برچسته و نرم متاثر میشه از بزمزو خاطر ما گفتم یک معلوماتی ویدیو شاید بهتره برای یک بلوک ازی دوستا و قومایی که گوش منه این ویدیو را کسته برای زنه کسته مفید باشه. خب اول که ما بگم که ما یک فیزیشن نیستم دیگه ای گبایز مرکز در عنوان یک مدیکل ادوایس نگیرین، مطلب که اینا یک مشوره طبی نیست بلکه اینا صرف به حد معلومات است تاکه مطلب شما خبر شنین درباره دو گروه ناجوریا و مطابق وسخ کسته او کار که مطلب شما میتونین برای هلت کسته برای صحتمند بودوی خود تلاش و کوشش کنین. دیگه اگر شما گو اقسام ناجوری دارین باید دور کس شما قد دکتر مشور کن، چرا که هر کس جانش مختلف است. دیگه اینجی زوالا نیست که مثلا تو بگی یار یک سایز کسته فیت آل والا قسم نیه که مطلب تو بگی یار یک چیز کسته برای تمامی کسته برابر کسته فیت میشه. خب موری دوباره کسته طرفی موضوع خو دیگه مو ما گفتم که من دو گروه ناجوری است در دور زموم کسته وجود داره که یک بلوک مردم کسته ایره چیزا نمیتونه فرق کده نمیتونه. خب بل ما کسته مطلب یک ریزه چیزا بگم از ما کم تاریخ شروع مگم بزوزبات کسته. خب اول کسته فرق ما بین چه دیگه امروز که ما میخوایم فرق دو مختلف ناجوری کنیم، یک شرکت ما میگی متابولیک دیزیز است، یعنی مثلا دیزیز ناجوریا است که واقعا کسته در عنوان پندمیک اختیار کرده، وبایی شکل اختیار کرده. مثلا کسته باوجود از اینکه مدیکال ساینس قصدرخی کرده و ما ریزن چه میگم که چرا مدیکال ساینس کسته نتونستن مثلا کسته قص کامیاب شنه. باز یک گروه دیگه ناجوری است که مدیکال ساینس در کامیابی تونسته کنترل کنه. باز وجوهات شرکت که ما گفتم به شما مفهمین که خو یار چرا مثلا یک گروه رکست مدیکال ساینس خوب صحیح کنترل کرده، خوب صحیح چیزا کرده، بعض ناجوریا بالکل از دنیا بالکل متاو شده، متاو تنسته مدیکال ساینس دیگه طرف رکسته اور مدیکال ساینس کنترل نه تنسته بلکه او درو وبایی شکل اختیار درو پهلاوم شه. خب او گروهی که مطلب چیزا میشه وبایی شکل اختیار کرده اور کسته مو متابولیک دیزیزز مگی مثل که شما خبر هستین دیابتیز است، مثلا کسته هارت اتیک است، مثلا شما خبر هستین ناجوریایی که استروک است، ناجوری دیل است چیز است دیگه، مثلا کسته بلد پرشر تو بالمور و غیره و غیره. اینا کسته شما میگن فول وبایی شکل اختیار نه هارت اتیک ولا کسته فول ناجوریش ریت فول زیاد است، مثلا دیابتیز کسته فول د تیزی کسته پیلاوم شه، چاغی که مطلب بنیادی وجه است ناست فول د تیزی کسته درو پیلاوم شه مردم بلد پرشرش کسته بالمور. خب اینا کسته فول وبایی د زی فیلد کسته مثلا کسته مدیکال ساینس کامیاب نشده. مثلا گو دنا مثلا تکنیک است علاج است که مثلا کسم مونه، لیکن این شک ممکن کنترل نتونسته. در مقابلش یک گروه ناجوری دیگه است که اور کسمو انفکشس دیزیزز میگه، مثلا کسته ناجوری کی چیزا بوده دیگه نال چند سال مثلا اگر مو 100 سال پیش کنیم 100 سال 200 سال پیش بوری او زمان که زیاتر مردم که مگشته او کسته انفکشس دیزیزز بوده، مطلب او ناجوریایی که مثلا زیر ویروسز و بکتریا کسته و غیره پیلاوم شه دیگه. نال شما کسته مثال طور پرشندین شما ما خو خبر نیمونایی که نوجوان است و شادی چیزا را نشنده باشه، چرا که مدیکال ساینس کامیاب شده تروی وکسینیشن کسته و تروی انتی بایوتیکس کسته اینا رو کنترل کنه. دو مختلف قسم دوایی است و ما از خاطر زو دو اقسام ناجوری کسته دیستینگویش کن پیش از اینکه مزید پیش بوری، چرا که رویه بله رویه مردم هستن بله اکسپکتیشن مردم فرق نگر. تو دو گروه ناجوری تو منش فرق نتونستی تو خالنی که هر علاج کسته هر چیز اختیار شده گیری دکتر است، دکتری میتونه بس، لیکن اگر تو فرق تنستی منیزی دو گروهش بس تو فهمی که یار یک گلوک چیزار د اختیار خود ماست، یک گلوک چیزار دکتر نمیتونه کسته چیزا کنه یا مدیکال ساینس نمیتونه او قصور هلپ کنه تاکه تو خود تو مدد از خود کنه. خب موری درباره انفکشس دیزیزز مطلب که است اگر مو
100 سال پیش کنیم 100 سال 200 سال پیش بری قصد دور منی تاریخ انسانی من است تمام زیاد کی چیزام شد یک دفعه انفکشس دیزیز یک قسم انفکشس دیزیز که میمات پورا یک وبایی شکل اختیار میکرد فول کلان کسته آبادیار ختم کرده متر شما شاید شنده باشین چیزا کسته در منی یوروپ کسته در نام بلک ڈیت که ما دیکھتے ما تقریبا نیمی پاپولیشن یوروپ را کسته ختم کرده اگر شما میتونین سرچ کن دوارش کسته مزید بخوانین یا دور نه منی علاقه خودون مثلا ما نوجوانار نمیگم مطلب اونایی که در عمر از ماست مو که ریزه بودی بابیم گنا کسته قسم کرد که مثلا کسته اولادای ریزر مثلا یعنی د جنریشن بابیم گنا تیم که ریزه بودن دیگه مثلا هر آدم را کسته اسمال پاکس کسته می گرفتن که اورمو ناجوری آبلام کسته مگی یا سرخکان شاید مگه دازرگی که مثلا کسته او جان کسته اولیلا میزنه پورا جان کسته اولیلا میزنه بزمنی زو کسته یک بلوک بچای ریزه کسته مرد منیزی کسته مثلا کسته مطلب اولادای ریزه که زیاتر مرده از خاطر اونجو قسم ناجوری کسته مرده خب این مطلب صرف د منی علاقه ازره نه بودی کسته مثلا منی پوری دنیا بوده دیگه مثلا کسته ما اگر شما کم اونایی که کم تاریخ ویکسینیشن که مثلا ویکسینیشن چطور اومده اگر شما کم دوباره تاریخ بخوانین یا مثلا شما کم معلومات داشته باشین شما اندازه میشه که مثلا مدیکال ساینس مثلا چطور کسته تنیستی ناجوری ختم کنه مثلا دمنی چاینیز سورسز مثلا کسته ویکسینیشن شروعات چی دیگه اونا مثلا چاینیزا کسته تر ابزرو کرده ده کیاره که مردماره که اسمال پاکس که میگرفتن ناجوری اولیلا ولا که میگرفتن مثلا کسته بعضی آدماره کسته پورا جانچ میگرفت فول کټه کټه او لمز د بعضی هر کسته تر چیزا بوده او قص سیویر نه بوده مثلا کسته تر فول شدید اولیلا نه بوده مطلب هلکه بوده بس اونا کسته چیکارم کده کی چاینیز ډاکټرا کسته بیسډ اون ابزرویشن خو چرک اولیلا مزنه بزمنی اولیلا خو چو خبرن چرک نه بس اونا کسته چیکارم کده کی مو چرکی امو آدمای کی هلکه والا سرخکان میگرفت بس چرکا از نار کسته جمع کده بازی اولادای ریزری یا فرض مثال نار کسته چیکار میکرده که یا که توی بینیشی یا که فرض مثال دبلی اسکینچ کسته اسکرچ میکرده بزور کسته میشته مثلا کسته پودری چیزا را مثلا چرک را کسته کنه که مثلا خو شما خبرن که اولیده که مثلا باز تایزو که چرک میکرده بازون چرک شرک کسته جمع میکرده بزور کسته اسکرچ که میکرده بله جانچی بزور کسته بله از اسکرچ کسته مو مالیده بزور چیکار میکرده که اونا را میگرفتن چیزا کسته از اسمال پاکس میگرفتن لیکن همونجا مایلد والایش کسته یعنی اگر تور مثلا چرک مایلد والایش خو مثلا چانس ازی است که تور ناجور خم شدی لیکن تور چانس ازی که تو سروایو کنی زیادتر بوده اگر اونای فرض مثال شدید اولیلا میگرفتن بزناخ چانس مردوش زیاد بوده متر که ما گفتم یعنی بابی میگن قسم کرد یال خو بازی مطلب چاینیز ریکارد مطلب اولنا کامیاب یک طریقه ویکسینیشن بوده مثلا کسته اونو طریقه کسته بس دویم کسته دیگه یک چیزی دیگه کسته یک دنه دکتری دیگه کسته دنامی ادوارد جینر کسته هو مطلب یک ابزرویشن دیگه مونه او ابزرویشنی مونه که خاتونو که مثلا کسته که اونار ملک مید میگم خاتونو که مثلا کسته شیرای گوره که باش میکده اینا بسیار کمی تر ناجوری اسمال پاکس میگره دیگه اونا کسته بازی توخ کده که خوی کسته مثلا چر میگره بزور اندازه میشه که یاره ای خاتونور کسته اصل کاو پاکس میگره مثلا نمی ناجوری اولیلا که بله انسانایی که اسمال پاکس میگه نه بزمزیالا ناجوری کسته گاوم داره بزونی چه خاتونو چرکی قد ازو گوره که پش میکده از ناجوری ازو گو کسته بلیز نامی ماده و وقت که نامی ماده بزونا کسته شکار میکده که جان از نار امیون میکده امیون سیستم از نار بحال میکده وقتی که مثلا کسته نا این کانتکت قد اسمال پاکس که میشده بزی نار نمی گرفته مثلا کسته اینی مطلب یک طریقه مثلا کسته نیچرلی نا ویکسینیت میشده توی کاو پاکس کسته کاو مطلب گورم گده که پاکس مطلب کسته ناجوری اولیلر یا ناجوری سرخکان را کسته میگره دیگه بازی کسته چیکار نه این میخوای یک تجربه کنه بازی کسته چیکار نه که ام اسمال پاکس رو میگره مطلب کسته از کاو پاکس بخشش باشه کاو پاکس میگره و بچه چیزه کسته دونجی که مطلب یک گاردنر که داشته یا مثلا باغبان داشته یا مالی که مو میگی دیگه او چیکار نه که بله بچه مالی کسته تجربه نه او میگره اور کسته از کاو پاکس اول کسته ور قد زو انفکت نه مثلا کسته زور شد میده از بعد کسته
باز چند دیر بعد شکسته بزرگ کسته اسمال پاکس رو علا کسته انفکشن میز نشره لیکن تو اون کی بچه کسته انفکشن بال نکت باز مطلب او اول نه ابزرویشن خورید دید که مطلب فهمید که هو یا ابزرویشن کی کد داشته یک مشاهده کی داشته مشاهدهش کسته صحیح داشته مطلب یک طریقه وکسینیشن پیدا نکرد در جایزی که مثلا تو اسمال پاکس بگیری تو کسته اول کاو پاکس بده چرکی کاو پاکس کسته اون تو مطلب انسان ها نمو کشته دیگه بیسیکلی کسته مطلب بی خطر تر بده نسبت اسمال پاکس دیگه ای کسته از چاینیز میتد بهتر بده مطلب چانسی سروایوال انسان ها چیزام کرده چرکی مثلا اگر تو اسمال پاکس میزدی اگر بازم مطلب چانسی مردو از منی زو بود دیگه مثلا اگر دم قابل شی که ای که مثلا مطلب مگه جایزی که تو اسمال پاکس بگیره تو کاو پاکس که بزنه بزو کسته چانس سروایوال تو کسته زیاد است خب یکی طریقه باز یک طریقه دیگه مثلا وکسین اصل وکسین که ما مدرن استعمال نه ایر لوئیس پاستچر که لوئیس پاستچر اونایی که کم مطلب مایکروبیولوژی و غیره خوانده اونا فول خبر است دربارهش چرک پاستچرایزیشن که استعمالی که مثلا من مدرن که مثلا شیرار کی چیزانی پاستچرایز مونیا فود دیگه فودم که استعمال پاستچرایز نه برای تو که مطلب محفوظ بمونه لانگ ترم که است مثلا خوراک هم یک طریقه محفوظ کدوش که است پاستچرایزیشن است به هر حال خوینی لوئیس پاستچر که است چیکار نه دیگه این مثلا که است تجربه میکرد مثلا برای وکسین که است بازی چیکار نه که مثلا که است زیاده کلچر که است برای خود که است جور نه مثلا که است او میخواد چیکن را که است دید بکتریا که است چیکن میخواسته قد از بکتریا که است انفکت کنه مثلا خرور میخواسته قد از بکتریا کی کلچر بکتریا او که است مثلا شما خبرن که بکتریا که گروم نه اونا که است منی د پتری دیش که است گروم نه دیگه المان میخوایم تکنیکاش که است بگم خالی بگم که مثلا بگم بلیت پتری بیش تو میتونی مثلا بکتریا که است گرو کنی یک طریقه که مطلب یا توتال خالص قسمی یک بکتریا تو میتونی اونیش گرو کنی بازی لوئیس پاستچر چیکار نکی میخواسته که است خرور که است انفکت کنه زیر از بکتریا که است مثلا دنوانی تجربه بازو چیکار نکی از بد قسمتی و یا از خوش قسمتی که او کلچر از او که است مرده بوده مطلب سپیش او بکتریایی که او گرو کرده ده منی چیزا منی پتریش او بکتریا سپیش مرده ده بازو چیکار نه که مثلا باوجود از دیگه الو مطلب خرور قد از دید بکتریا که است اور انفکت نه بس از او بعد که است وقتی که مثلا که است دیگه کلچر که جور نو کلچر که جور نه که لایو بکتریا امزو مطلب زنده بکتریا بزرگ که خرور که قد از انفکت نه تو اون که یاری خرور که است ناجور نمیشه بس مطلب او چیکار نه که مطلب یک که است وکسین مطلب که است وکسینیشن دریافت میشه یعنی مطلب که است اگر تو میتونی د جایزی که تو لایو بکتریا بدی تر مثلا چاینیز میگرفت مثلا که است گفتم که یک شدید اسمال پاکس میگیره یک طور مطلب انتر لو ولایش نه مثلا که است کمزور ولا اسمال پاکس میگیره بزنا کمزور ولا شر مردماره قچ انفکتم کتا کی مردمارم جو کمزور ولا انفکشن بگیره دیگه یک طریقه دیگه بود که مثلا د جایزی که تو اسمال پاکس بزنی تو یک کاو پاکس را که است چه زمانی لیکن این اردوش که است لایو بکتریا نه لایو کلچر بکتریا بس دم قابل ازو که مثلا که است هیچ کار نه یم یار د جایزی که تو لایو بدی تو میتن دید بکتریا دی که تو آدم رو فول خطره نباشه دیگه مدرن وکسینیشن که ما میزنی اینا که است زیاترش مطلب مو کریزه بود زیاتر نزاله مثلا یاد فول دید بکتریا فول ویک بکتریا لیکن یال د دور کووید کې موش کدي چې کووید هم یک انفیکشن وبایش د مخ مطلب وبایی ناجوریار زیاتشی ختم کردن نه خاطر تیگی ریزگی موروش نه که وکسین میزنه تا که تو پیدام شد چند مهینه تور میزنه تا که تو گوسالش نه دیگه تو وکسینیشن مونی باز وکسینیشن که مونی تو قابل گلوک ناجوریا که است تو میون میشه دیگه قوت مدافعت تو مطلب قضیه چیزا میشه که اونا ناجوریا شناخت میتونه که از بعدم که اگر تو قضیه ناجوریا روی دروی میشه بس تو ناجور میشه به هر حال د دور از مو کووید را مشکلی که مثلا بالکل یک نو تایپ وایرس بود که مطلب از منی دیگه جاندارا که است برای انسان عادت مطلب یک نو تایپ وایرس که مطلب مو که د مقابل چی وکسینیشن نداشتی دیگه به هر حال دیگه جدید چی اکثر شما خبرین چرکی شما دزی دور کست زندگی کردین یالی به ذره دم نمیشه که تو دید بکتریا رو بدی تو میتونی مطلب مختلف اقسامی چیزا کست تو میتونی کست صرف یگو پارتیکل چی بدی مثلا کست بکتریا کی بلی سرفیس شی مختلف چیزا که داره
انتیجینز داره یا فر مثال حساب کنو که ریزه ریزه که است دانه مانه و غیره که داره مثلا دنوان پروتئینز دنوان چیزه که است دیگه اونار چیکار نمی‌کنه پرزای زور تو میتونی صرف تو یک پرزش پورا دید بکتریا نه تو میتونی صرف یک پرزش رو بگیری ریزی وکسین جور کنی یا که یہ کرتا یا لی ژنتیکس شکست از من آر ان ای والا که است ام آر ان ای والا که خود جان آدم که است خود مدافعت بدرنه به هر حال موضوع از مکسته اینا نبود موضوع از مایی بود که مثلا که است تو کو د مقابل انفکشس دیزیزز انسانا که است ویکسینیشن که است که جور کردن ویکسینیشن علاوه ویکسینیشن انتی بایوتیکس کی کده و ما باید قصه فلمینگ رم که است شما خبر است اینترستینگ است دیگه خود دوستا خبر ما اگر بگم ریپیتیشن میشه لیکن بعضم موضوع لکه مثلا یک شاو کی مور من پیتری دیش مثلا که است بکتریا گرو کده د بس تیزی کی از من چیزا که برو دانش مطلب لیب برو دانش زیاد مور پیتری دیش کور کنه دیگه روز که ما تو که یاری پیتری دیشی مثلا پاپونده گرفته مثلا که است چیزای د زبان از مو که نموگه مثلا که است اگر تو نان را د بیرو ملی یا فر مثلا گو چیز کی تو ملی پاپونده که مثلا دادرگی ور که است مثلا کسته فنجل گرو بس تو نکاری فنجل گرو کی کده و کسته بکتریار نشته کی او گرو کنه بس مطلب یک طریقه مطلب کسته او طریقه زید که مطلب انتی بکتریا پیدا کرد که یار خوی فنجایی کسته میتونه بکتریار کسته کنترل کنه خو یالی به او تکنیکا کسته کلو مدرن شده به هر حال انتی بایوتیکس هم کسته وجود داره مثلا کسته اینی دو قسمی دوایی یک ویکسینیشن یک انتی بایوتیکس مثلا دو اقسام دوایی بود که یک گلوک انفکشس دیزیزز را کسته اینار کسته چیکار نه اینار کسته یا کی ختم کردن یا کی بالکل کنترل کردن بس امزو خاطر اگر تو یک انفکشس والا نوجیرو میشی تو پیش دکتر که موری دکتر تو دوائی میده بس تو زیر دوائی کسته علاج میشی یک گروه ناجوری است لیکن در مقابل زو موتو منی که یک گروه دیگه ناجوری است که در دور از ما که ما پیشتر گفتم بالکل شکل وبا اختیار کرده آدمایی که دیابتیز میشه مقدارش فول زیاد میشه مثلا که است یو اس ما مطلب فول اگزیکت نمبر دیادم نیست لیکن ما ټاپ اف مایند هم کوم بهشک شما گوگل کن صرف د منی یو اس شاید که است 50 میلیون آدم که است دیابتیز است مثلا ناجوری شوگر داره که شما خود شما اندازه دین دیگه اینج خود تمام بهترین اسپیتالا و بهترین یونیورسیتی که ریسرچ مرا و انواع و اقسام کمپانیایی که دوایار جور نختام بنیادایش همین جستن پس تو کو د اینج که است اینج ناکام شو وید که افرادی که شکار دیابتیز میشه تعداد زیاد میشه متر چاغیر که است مو میگره متر بلد پرشر مو میگنه نو امو تر د مقابل زو که است مو کسته ناجوری دل را کسته میگنه متر مو استروک را کسته وام میگرنه دیگه تو که مثلا کسته این ناجوری تعلق شی قد چیز داره اینا کسته تعلق شی قد خوراک داره این تعلق شی قد لایف استایل داره دیگه این کسته چیکار میشه دیگه اینج مدیکال ساینسز خاطر زی متمانم تکنیکا است دیگه مو میتونیم مزید دوباره دیسکس کنی لیکن اصل مقصد از ماسته که یعنی که چرا ای وبا چرا فر مثال کسته چرا که نورمالی مثلا مو چیکار نی مو پیش دکتر کی موری اصلا مو متر سوچ نی که یار خود دکتر کسته مر دوائی میده مزما کسته جورم شم لیکن شما خبر است نو آدمایی که دیابتیز در پیش دکتر که مور قد تو اوشره قد یک دو دنه انجکشن زده یا یک کپسول گولی مثلا یک بوتل گولی و شربت و غیره داده تر نمیتونه بگه یار تو بور تو یک هفته بخوری یک هفته بعد جور میشه خود خبر که مردم قد دیابتیز سالا باید کسته زندگی کنه یا فر مثال هم تر های بلد پرشر تو دیابتیز کنترل نه مطلب شوگر بلد شوگر باید کنترل بیلی یا فر مثال که است چرک خوراک والا بیست است لایف استایل والا که است بیست است یا فر مثال می تر شما ناجوری بلد پرشر هم گفت تو باید این خوراک کنترل کنی تا که بلد پرشر تو منتل ون لایف استایل چنج کو که بلد پرشر کنترل شونه یا موتر کسته مو ناجوری دل رکسته مثلا آخری ټیم خو مونږ مطلب سرجری کده وال مال رکسته مثلا کسته رگار از یک جای د دیگه جای کسته تیر نه یا فر مثال رگار پراخ نه یا ګورنګ مطلب یا استنت مندخته و غیره کسته ټکنیکا است که مثلا تو زنده بیل لیکن مثلا ترسته که چر مو د زو لیول مخشش باشه چر د زو لیول کسته میرسم وجه شي ترسته که مردم تصوری میشه چر که لایف زیشته خوراک کسته میشه و لیبل است و خاص دور از مو که مثلا کسته سوشل میدیا all the time است مردم کسته زردم شه برای سوشلایزیشن کسته گاه که برای که تو مطلب سوشلایز کنی تو باید برو بدرم شدی د سړک مرافتی دوستای ملاوم شدی د هتل مرافتی ملاوم شدی د میدانی مرافتی ملاوم شدی یا که مثلا اگر تو میخواستی قدم سایه ملاوم شدی قد دوست تو باید زی گولی د دیگه ولی مرافتی تو باید برو بدرم شدی
دیگه دور میترسته که ضرورت نمیشه دیگه تو تمام چیز رو که بله فون کسته میگیره در خانه شیشته صبح گاز خواب بیدار میشه تو خبر میشه فلانی جای چی کار میشه فلانی چی کار کرد فلانی چی کار نه فلانی چی کار نه فلانی جای چی کار نه تو تمام سوشالایزینگ یگو کس گپ زدنی بودی اون مونجی گپ خور میزنی میسیج مونجی بونی گپ خور میزنی ویدیو کال نی و غیره کسته دیگه چرا که ذره دی شور خوردو نمانده اینی لایف استایل چینجز دیگه بازی که مثلا تو تمام روز سوشال میدیا بس خوراک هم که اویلیبل شده باز اینا که زو خاطر موبیلیتی مطلب بلی مردم کم شده راگوشتو منی مردم کم شده خوراکا که مردم خورده رئی است باز منی انزی که اینی چیز که امزو خاطر که مدیکل که اینجی نتنیستم مثلا که ایر کنترل کنه ای وبای چرکی ایر تو زیر دوائی تو کنترل میتونی تو مثلا اینا اگر تو فرم مثال بلد شوگر تو و قزبال موره که تو مطلب نمیتونی بس تو یک انسولین بیده مثلا که دینوان یک مثال که لیکن باز انسولین خو بس تو الټخ چاغم مونه بازینم خو تو چرا که کار انسولین چیز است که شوگر از منی بلد تو که برو درنه رینه منی سیلز تو بس جام که و غیره که و ذخیره نه دیگه بس تو که چاخشت موری دیگه مزو خاطر که تو یک چیز را فکس مونی دیگه چیزی که چیزا مونی باز خودش خبره که چیزا که خو ناجوری چاقی است باز امزو خاطر که اینی اکسپکت است که ایر باید ما میخواستم منیش دیستینکشن کنم که شما دور که پیش از که مثلا شما نمیتونین صرف برای صحت خو مقصد از ویدیو این می بود که ما دیستینکشن کنم دو گروه ناجوری را که شما برای انفکشس دیزیزز میتون برای دکتر ریلای کن لیکن شما برای زی میتابولیک والا دیزیزز که برای زی که شما باید بلی خودون خو زیادتر کن مثلا از دکتر کده شما زیادتر خودون چون میتونین وجهشی مثلا ما که دنوانی مثال که بدم مثلا که در مثلا ابزرو میشه که اونایی که مثلا که دیابتیز میشه لیکن چاغه اونا که فر مثال گو پروسیجر نه فر مثال چربی از مری جان خود ما نمیگم شما کنین مثلا خالی ابزرویشن را که میگم اونایی که سرجیکال مطلب چیزار که برو در چربی جان که اونا دیابتیز فول چانه کنترل میشه مطلب که چیزا میشه طرف ریمیشن بعض اوقات که موره یا فر مثال بعض آدمایی که مثلا میگره استامک خور مطلب که بسته مونه که مثلا که سایز ریزش نه البته او که خوردی واپس د جای که کټام شه لیکن اینا اردوش مطلب پروسیجر که میشه برای که وزن کم کنه مطلب که بله دیابتیز که اثر انداز میشه و زمزو خاطر مطلب ایر ما دنوان خاطر نگفتم که واقعا شما طرف نه ریزنی ترسته که اگر شما مو فهمین که اگر ما مثلا که خوراک خوره که د اختیار از تو میتونی خوراک خور که تو کنترل نی و تو د مقابل زو که جاز تو شطور خو میشنی لایف استایل مخیزی شده لیکن برای تو باید واک کنی برای تو کی چیزا کنی دیگه نی که تو واک خور منی رگولر واک ره تو منی لایف استایل که تو شامل نی و خوراک خور تو که محدود منی خوراک خور که تو کم منی و خوراک خور تو تایم منی نه د منی خوراک خسته دیستنس که مثلا که میل تمام چیز که نه نه مثلا اسلامی طریقه را ما مثلا مای روزش ران مر خوش دارم نه که مثلا تو تایم منه که تو انزی تایم تاینی تایمر که تو خورده نمیتونی بس اونمزو علا که مثلا که انسان بلیز خود که لیمیت نه که خو ما که مثلا تیم خوراک از مینی قضا بس مانزی تیم تاینی قضا آورز که ما باید نان نخورم بس اونو که چیکار نه که مثلا که تو مطلب یک طریقه مطلب یک لایف استایل که مطلب آسانه چیزا که کنترل کدوشی دیگه اینا مثلا دیگه همونطور که ما گفتم یه از خاطر زو با اختیار نه که مردم اینی چیزار که زیادتر شنیدور خو میشنه لیکن که دبلیش که زیاد چیزا نمیتونه بازم خاطر اونا از پشت زیمی که دیار کدام دوائی بخوری نه مثلا که تو یه چیزا تو چای فیکس نمیتونه مثلا که یه چیزا که گو هربل مدیسن فیکس نمیتونه گو دکتر که ما نمیگم تو هلپ مونه که مثلا هلپ مونه لیکن فیکس نمیتونه فیکس که مونه خوراک است و که لایف استایل است منی میتابولیک ناجوری چای که مثلا دل والا ناجوری چای که دیابتیز است چای که مثلا بلد پرشر است یا فر مثلا میتر دیگه ناجوری که مثلا میتابولیک والا است و شما اگر خود دیستینکشن ما کردم شما میتونین درباره ازی که مزید سرچ کن ما که زیاد تایم شما نمیگیرم لیکن یک چیزی دیگه هم که منیزی ما که منیش بگم که این درمیانی است یک سیم نه چیزا هم است از این ما مطلب دو دانه براد گروپ تقسیم کردم نه مثلا یک انفکشس است که دکتر میتونه زیر دوائی تو فیکس کنه
یکش است که فر مثال متابولیک است که دکتر او تیم تو دوائی میده تیم که تو کنترل نمیتونه، لیکن او صرف برای کنترل کدو، لیکن برای فیکس کدوش برای ریمیشن چی برای ازی که تو صحتمند شدی و باید تو لایف استایل چنج کنی، باید تو کست خوراک کست که تو کنترل کنی. لیکن یک گروه است، یک ناجوری دیگه است او کست او این دغول د میدل است، ناجوری نیه بهشک مطلب کست البته او شکل ناجوری میتونه اختیار کنه. وی درسته که اولادی ریزه که پیدا میشه نه مثلا کسته نونو که پیدا میشه شکم ازو کسته استریل ده استریل ده زبان که شکم ازو کسته منیش کسته بکتریانیه چرا که مثلا که او که خوراک که میگرفته چیزا که میگرفته و منی از دان خورده منی میدهش نمرفته منی رودش نمرفته نونور کسته مامکو چرا که مادرشی از خون مادر کسته میگرفته دیگه روده مادرش کسته که نان که هضم مثلا خون مادرش کسته زیر خون رگای مادرش در رگای زی کسته بوده دیگه مطلب هر چیزی که مادرش میخورده دایرکت منی سیستم از میاد دیگه خود چی گو خوراک خورده دایجشن هم بو که خوراک که اوتم شروع نه که نونو پیدا میشه نونو که پیدا میشه از بعد یامستن تو کسته شیر برست فیدینگ نیامستن کسته شیر میده یا فرام سال دیگه خوراک که شیر میده از بعد کسته و بعد از دان خونان خورده و از اون نان کسته منی میده و رودش مور و دایجشن پروسس کسته از بعد کسته شروع میشه دیگه مزو خاطر وقتی که نونو پیدا میشه روده کلان ازو کسته یا فرام مثال گٹ ازو کسته و استریل یعنی مطلب کسته اونجا منیش بکتریا نیه لیکن بعضی بکتریا کسته چیکار میشه که ازو بعد مایه ازو بعد کسته چرا قد مادر که انتراکت ونه از تال از توری ازو کسته بکتریا های مادرش کسته قد ازو مایه و او خوراکایی که مخره د ماحولش کسته که مخره بس ده چون باشه که فر مثال که ما مرد ما زیاد قص خبر نبود لیکن ما شمور که استخم چیزا میدم که ینالی منی جان انسان شمور یک اندازه ده که مثلا او قص کلو بکتریا مش نه مثلا مو کی ادلت نه مثلا مو کی کلان ادمای منی جان از مو مقدار بکتریا او قص کلو است یعنی منی گټ مو منی روده کلان مو کی ور کسته اینام بالکل یک علیده ارگین خود از بکتریا ها بالکل یک علیده عضو است متر کی دیل متر کی گرده متر کی لنگز است اون متر کسته او بکتریا ها کسته نام بالکل یک د شکل یک ارگینوری کسته اکتونه چرا مونه دیگه شما اندازه دین که منی جان انسان کسته 100 تریلیون کسته انمزی مایکرو ارگانیزمز یا کسته تایپ مایکرو ارگانیزمز اینجا ما بکتریا هی این جنرال کسته گپ میزنم دیگه 100 تریلیون دیگه شما اندازه دین که پاپولیشن انسان دبلی زمین اگر مو بگی 7 بیلیون دیگه منی 1 تریلیون کسته 1000 دنه بیلیون دیگه اگر 100 تریلیون مطلب چی کسته یه است که یک بکتریایی که دمنه گٹ یک انسان است او کسته از سری پوره آبادی انسان که 14000 برابری آبادی انسان فر مثال که این طرح بگی که اگر مخ یک زمینه نه اگر 14000 زمین باشه منی هر زمین کسته 7 بیلیون انسان باشه 14000 زمین باشه منی هر زمین کسته 7 بیلیون پاپولیشن انسان باشه تمامی از آبادی کسته برابری بکتریا است که دمنی گٹ یک انسان است دیگه شما اندازه دینم از خاطر خور علیده ارگین میگه خو اینجا فرق این بکتریا کسته کار چیز است دیگه این بکتریا ها کسته قد انسان کسته کوی والف نه هر انسان و تر ما گفتم چرکی بکتریا که اونجا هستن اینا کسته زول خو نونو استریل پیدا میشه دیگه او از مادر شی از ماحول چی قد دیگه که انتراکت نه خوراکایی که مخره از امزو خاطر کسته هر انسان کسته بکتریاش مختلفه لیکن اینا کسته دو گروهی بکتریا کسته کم سی کم کسته منی جان انسان کسته دو فایلاش دو کلان قبیلهش فایلا که موقع بشه میزنی دو حساب کن دو کتا قبیله چیزا کسته بکتریا است اونایی که نامش انترستید است ما نامایش کسته موقع یک قبیلهش است در نامی فرمیکیورز کسته دیگهش کسته بکتریو دیتس کسته یعنی مطلب دو مختلف چیزش است خب اینترستینگ پوینت منی چیز است اونایی که آدمایی که چاق هستن وقتی که اینا که مثلا کسته بخشش باشه کم میلگی ولا است لیکن بهشک ساینس است دیگه اینا که فر مثال کسته ریسرچ که مونه که فر مثال از منی ویست پروداکت شی یا فر مثال کسته از منی میلگی که از جانش برو بدرمشه از منی میلگیش که منیش چک نه آدمایی که چاق هستن منی زو کسته بکتریای فرمیکیورز زیاد است یعنی قبیله فرمیکیورز کسته منی زو تعدادی بکتریای منی میلگی جان از نکسته منی د انگلیسی پوپ کسته یا میلگی جان انسان از منیزو کسته مقدار ازو زیاد است و دوم اینترستینگ پوینت است که منیز نکسته اونا مو کامپلکس چیزه کامپلکس شوگر مطلب یا کامپلکس कार्बोहाइड्रेट की मोर पॉलीसेकेराइड मंगी कॉम्प्लेक्स शिकस्ता क्यों नॉर्मली
جان انسان کسته دیزالو نمیتن، جان انسان کسته بریک داون نمیتن، جان انسان کسته او هضم نمیتن دیگه. این بکتریا کسته یک بلوغ از نار کسته هضم منه. یعنی آدمایی که چاقسته زیاد کسته اینمزی فامیلی فرمی کیوتس از این تایپ بکتریا داره و اینا کست از خاطر زو اونم چاقم شد چرک رول از نه اینا کست چیکارن که خوراکی اونا مخوره او چیزایی که جان انسان میده نمیتونه اینا اور خوب افکتیو میدن نیوترینت زور منی جانش رینه امزو خاطر خوراکی اونا مخوره اونا زیادتر نیوترینتس میگیره و این از خاطر از قبیله بکتریا هستن. باز در مقابل زو آدمایی که لینه، یعنی مثلا کست منی جانش چربی کمه و مسل زیاد است، مسکولر آدم کسته، لین کسته یا لاغر آدم دیگه. اونا کسته وقتی که ناز میلگیز نار که چیک نه بزنا منیزو کسته قبیله بکتریودیتیس است و وقتی که مثلا نام میلگیز چیک نه تو یار منیزی کسته مو کامپلکس پولیسیکراید اونایی که انسان گټش کسته نمیتونه مطلب میده کنه هضم کنه، بعضی بکتریا هم کسته قضیات نه تنسته که مثلا کسته میده کنه نه دیگه. تو کو نی رول بکتریا کسته که نال فر مثال که تو کی چاق ودی بس خو معلوم داره که بس قد از ناجوری دیابتیز میتونه باشه، قد از کسته ناجوری بلد پرشر و کسته و غیره هارت اتک چانس زیاد است دیگه. خو معلوم داره دیگه خو دیگه تو کنینجی کسته اینی سیم نه چیزا مثلا اینال مثلا مو کی بکتریا که من یک وجای که مای اور مو انفکشس میگه دیگه. بس تو کو کی فرم سال کسته ایم انفکت منه مثلا این بکتریا مونم گفتم که مطلب ریپیت نمیدارم گو نونو که پیدا میشه استمیک ازو استریل است، مطلب گټ ازو کسته استریل است، لیکن انفکت ازو بعد کسته بکتریا از مادر خوز ماحول خاص خوراک که میگره قد انسان که تابال میشه از اونا کست بکتریا از نه کست ایسی گټ که موشه پاپولیشن ای چیزیش که موشه البته خوراک چوایسیز هم کست بلیزی بسیار امپورتنت است دیگه. تو کو یک حساب دیگه کست گټ زو انفکت میشه، لیکن اینجی گټ کست از خاطر زو امیون سیستم انسان کست یا قوت مدافع انسانی بکتریا هر نموکش چرکی اونا منی یک سیمبایوتیک ریلیشنشیپ داره، یعنی یک دوستی یک کو اگزیستنس والا کست ریلیشنشیپ داره که چرکی اور امیون سیستم انسان خاله که خوی سه جان انسان است دیگه. یک تایپی سیمبایوتیک ریلیشنشیپ که داره یک تایپی کو اگزیستنس یا دوستی یا مصالحتی والا کست کنزی والا که داره دیگه. یه هم یک تایپ انفکشن است، لیکن هیچ کار تو کوئی برای هیلت انسان کسته که کدام قبیله از بکتریا من جان تو میشنه اینیم کسته ولی چیز هیلت انسان اثر انداز میشه دیگه. مزو خاطر شما ایرم شنده نه که ما آدمایی که تو انتی بایوتیکس مخوری مثلا گو کس که انفکشس ناجوری میشه که انتی بایوتیکس مخوری یک ساید افکتس انتی بایوتیکس این طرح میتونه باشه که تو دایریا میشه مثلا کس تو پیچیش میشی و جش چیز است که تو که انتی بایوتیکس مخوری و صرف نه صرف بکتریایی که تور ناجور که د اور مکشه بلکه بکتریایی که د منی گټ توسته د منی رودی کلانت است که تور منی خوراک هضمی خوراک تو مندر میشه اونا را مکشه یک گلوک مکشه مزو خاطر کسته بس تو کسته یک گلوک چیزار کسته تو نمیتونی هضم کنی اونا کسته د صورت لوز موشن یا فرمسال د صورت دایریا کسته مور. خب واپس کسته طرفی گپ خمایی کسته مثلا کسته سه یک سمریش که ما بگم مثلا کسته سه تایپی چیز کسته برای هیلت انسان است، یک کسته انفکشس است که شما خبرین که تو صفایی منی و خود خور کسته خیال میلی در ریزه که بدی وکسین منی اگر این کیس هم تو ناجورش دی بس دکتر کسته تو رو میده انتی بایوتیکس، لیکن تو باید انتی بایوتیکس زیاد استعمال نکنی چرا که تو رو رزिस्टेंस پیدا میشه دیگه. مزو خاطر دکتران در قراری تو انتی بایوتیکس نمیده تا فول ضروری نشنه چرا که او دو نقصان داره که ما گفتم که یا خودتون یا خب بکتریا کسته میتونه رزिस्टेंस پیدا کنه و انتی بایوتیکس کسته استیستی و قضیات د جان تو کار نه اگر تو زیاد استعمال کنی و دویمی ترسته که میتونه گټ بکتریا تو کسته بکشه که اون کسته برای جان تو هلدی چیزا داره. دویم نه گروش کسته ما گفتم که اون کسته متابولیک کسته بزمانی متابولیک کسته هلت از خاطر زو مدیکل ساینس زیاد پیش نرفته چرکی لایف استایل کسته چینج میخوای ماحولم کسته بلیزی اثر انداز میشه که تو مطلب ماحول خور کسته تو چینج کنی چرکی تو نال فرمسال دود است آلودگی است، آلودگی آوی و غیره اینی چیز هم کسته بلی انسان سرانداز میشه دیپریسینگ ماحول هم کسته سرانداز میشه تنشن والا کسته ماحول هم کسته مثلا تو من یک سوشل ماحول است یا فرمسال د من یک
کلچر است که دمنیزو کسته غیبت و جنگ و فساد و نمزی چیزا که زیاد خب از انسان کسته که تو دپرس میشی و سوشل معاملاتی که مثلا کسته یک دیگه خورتا بزن یا فر مثال کم بزن یا فر مثال زید و زید بازی کنو خو هم که انسان خود خبره که دپرس شد وزو کمفورت فود مخوره دیگه یک تایپی که مرتب ما کوپ منه کسته که فر مثال قد دپریشن یا فر مثال کسته قد ازی بزونا کسته چکار که میشنه گودن خوب فیلم تونه گانه تونه بس خوراکار دیگه تونس کده مور دیگه خورده مور اینیم خیلی وجه کسته چیزا میشه دیگه همزو خاطر ماحولم کسته بسیار اثر انداز میشه دیگه کسته فر مثال اکسرسایز و واک و اینی چیزا کسته بس تو اینی چیزا کسته د اختیار انسان است نه فر مثال تو انسان مجبور نه که فول منی تاکسیک ماحول کسته بشنه مطلب سوشلی کسته که خود دپرس شونه یا منی دپرسینگ ماحول بیندخته سیچویشن کسته خود بیندخته د اختیار انسان میتونه ماحول خوره سوشلی کسته هلدی جور کنه مثلا کسته قد خوب انسانات اولشنه قد صحیح ماحول تابالشنه قد دپرسینگ چیزانش نه از منی زید بازی نره منی جنگ و فساد نره تا که چیزانش نه دیگه خود اختیار خود انسان است خوراک د اختیار خود انسان است اکسرسایز د اختیار خود انسان است دیگه همزو خاطر یک دیگه گروه ناجوری است که د شکل و با اختیار کده مدرن دیگه همزو خاطر مقصد زی ویدیو ما بار ریپیت نم تا که مطلب شما دیسٹینکت کنید سیم نیش است که دوباره گٹ بکتریا بزورم کسته مو یگو کار میتنه چر که دزی دور کسته شما کسته نه صرف تو میتنه ماس بخوری کسته که فر مثال شما شندین که مطلب کسته یک گلوب چیز است نه که مثلا بکتریا منی جو کټر رول داره فر مثال کسته سرکه است فر مثال کسته ماس است میتر دیگه خوراک است که فرمنتید است که مثلا از خمیر کسته جور میشه دیگه خمیر شده چیزا کسته بسیار برای گٹ بکتریایی کسته یک اونو طریقه میتنه بزیالی کسته ناچ کار نه که پروبایوتیکس میده فر مثال کسته امو بکتریا را کسته که هلدی برای تو کسته اونا را کسته منی کپسول بند کده شما کسته میتنه کپسول بخورن که منی کسته منی کپسول چند میلیون است ریزن چه خاطر زوسته که چرکی بکتریا کسته بسیار سنسیتیو در مقابل اسیدیتی کم اسیدیتی زیاد شد بکتریا کسته ممر بزمزو خاطر کسته میدی ادم چرکی اسیدیتی کسته بس تو که مخری بدون چند میلیون دیگه یک گلوکوز نه ممر چرکی کپسول تا که دیزالو شنه تا که د لارج انتستاین بیرته خوز بل یک مختلف ماحولا کسته باید تیر نه دیگه د اونجا گلوکش ممرم کم شم که من بزو کسته گرومونه دیگه کسته توی خوراک هم کسته مثلا کسته دیگه یکی تو فر مثال اگر تو شوگری چیزا مخوری شیرین چیزا که تو مخوری و کم بد بکتریا کسته تعداد زیاد لیکن اگر تو هیلدی خوراکا مخوری که منیزو کسته مقداری فایبر کسته زیاد وزو تو که مثلا هیلدی بکتریا کسته زیاد کنی دیگه اینی مطلب انواع و اقسام چیز است که انسان کسته میتونی امید نم که ویدیو کسته تیم شم ضایع نشده باشه شما کسته زگو چیز کسته زیاد گرفته باشین خب برای تمام شما کسته از طرف از ما گفته زی کسته میتونم دعا کنم که شما کسته همیشه صحتمند و خندان و خوشحال باشین. تشکر.